امشب در 24 دیدار آنتونی بلینکن وزیر خارجه آمریکا در عمان با رهبران لبنان، قطر و اردن بدون نتیجه روشن تا این لحظه. فشار کشورهای عرب برای توقف درگیری‌ها در غزه، هشدار آمریکا درباره قدرت گرفتن دوباره حماس در صورت آتش‌بس. بمباران مواضع و انبارهای موشکی حزب الله توسط اسرائیل. یوآف گالانت هشدار داده اگر حزب الله اشتباه کنه، اسرائیل کار لبنان رو یکسره میکنه. اردوغان میگه تماس تلفنی نتانیاهو رو قطع کرده و سفیر ترکیه رو در اسرائیل فرا خونده. و تجمع‌های گسترده در پایتخت‌های کشورهای غربی و درخواست برای آتش‌بس فوری در غزه. از اورشلیم این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام به شما. 11 شب در تهران، 9:30 اینجا در اورشلیم و 10:30 شب در عمان پایتخت اردن، جایی که وزیر خارجه آمریکا در سومین سفرش به منطقه در حال چانه‌زنی با رهبران کشورهای عرب برای یافتن راه حلی برای بهبود وضعیت کمک‌رسانی، آزادی گروگان‌ها و محدود نگه داشتن گستره جنگ. رهبران عرب در دیدار با آنتونی بلینکن خواستار آتش‌بس در غزه شدند، ولی او گفته نگران چنین اقدامی به تقویت دوباره حماس بیانجامد. از نظر ما آتش‌بس در وضعیت فعلی صرفاً باعث میشه حماس پابرجا بمونه و بتونه اون چرا که در 7 اکتبر انجام داد دوباره انجام بده. لازم نیست حرف من اینجا ملاک باشه. همین چند روز پیش یکی از مقامات ارشد حماس اعلام کرد قصدشون اینه که رویداد 7 اکتبر رو بارها و بارها تکرار کنن. هیچ ملتی، هیچ یک از ما چون این چیزی رو نمیپذیریم و هیچ کس چون این ادعایی رو تو خالی نمیدونه. بنابراین مهمه بر حق و وظیفه اسرائیل به دفاع مشروع از خودش و همچنین بر انجام اقدامات ضروری برای جلوگیری از تکرار 7 اکتبر بار دیگه تأکید کنم. اما نحوه اقدام اسرائیل در این زمینه هم خیلی حائز اهمیته. ما این موضوع رو با دولت اسرائیل مطرح کردیم که باید هر تلاش ممکن برای حفاظت از جان انسانها و جلوگیری از تلفات غیر نظامیان و نیز اطمینان از رسیدن کمک‌های لازم به نیازمندان رو به عمل بیاره. همکارم بابک اسحاقی از تل‌آویو به ما پیوسته. بابک، این سومین بار هست که آنتونی بلینکن عازم منطقه شده. این بار با رهبران کشورهای عرب هم در اردن دیدار کرد، سخنرانی کردن، ولی به نظر نمیرسه هنوز به اجماع و توافقی رسیده باشن. بله، واژه چانه‌زنی را استفاده کرده، بسیار درست هستش. در اسرائیل گفته میشه که دو مسئله را آنتونی بلینکن تلاش میکنه که به کشورهای عربی بقبولونه. در ابتدا اینکه باید به اونها اطمینان بده که آتش این جنگ بین اسرائیل و غزه دامن کشورهای عرب دیگر را نخواهد گرفت و از همه مهمتر اردن و لبنان بسیار نگران هستش که آنچه که در شمال میگذرد باعث ویرانی لبنان بشه که همینجوری هم در وضعیت بد اقتصادی قرار داره. و مسئله دیگر هم که در اینجا بسیار مهم هستش برای کشورهای عربی این هستش که اسرائیل خواهان تسلط بر غزه نیستش، خواهان این هستش که تنها حماس را نابود کنه و پس از اون خارج بشه و یک نوع حکومت فلسطینی دیگری در اونجا حکمرانی کنه. بلینکن تلاش خواهد کرد که کشورهای عرب را به این متقاعد بکنه که اسرائیل نمیخواهد در اونجا بموند. از سوی دیگر بلینکن در وقتی که در اورشلیم بود تلاش کرد که مسئله کمک‌های بشردوستانه را به اسرائیل بقبولونه که اون را بیشتر بکنه، کریدوری از کامیون‌هایی که از مصر میاد را بتونه وارد بکنه، سوخت را بتونه وارد بکنه و همچنین آتش بس را که در حال حاضر بنیامین نتانیاهو با اون مخالفت کرده. در کنار اون آقای بلینکن از نتانیاهو خواسته که بمباران‌ها را در داخل غزه کاهش بده، زیرا ممکن است که این بمباران‌ها بیگناهان بیشتری را بکشه. در نتیجه آقای بلینکن تلاش میکنه که بیشتر زاویه خودش را بر فعالیت‌ها و عملیات‌های زمینی در داخل غزه قرار بده تا اینکه بمباران‌های هوایی. فرداد
برسیم به داخل وضعیت غزه، چقدر پیشروی‌ها ادامه داشته؟ الان موقعیت اونجا چطوره؟ امروز سخنگوی ارتش برای اولین بار اعلام کرد که یک سری از نیروهای زمینی ارتش اسرائیل وارد جنوب نوار غزه هم شدن، البته به طور محدود، هنوز معلوم نیست که در کجا هستن. امروز چند تا از خبرنگارهای نظامی را سخنگوی ارتش وارد شمال غزه کرد، اما آنچنان از آنچه که اونها تصویر کشیدن معلوم نیستش که در واقع چگونه و در کجا دقیقاً در داخل شهر غزه قرار گرفتن. از اینکه در داخل شهر هستند و نبردها به شدت در داخل شهر غزه ادامه داره سخنی نیستش. هر چند گاهی از تونل ها افراد حماس بیرون میان و با سربازان اسرائیلی درگیر میشن. امروز هم ارتش اسرائیل گفت که 4 نفر دیگر از سربازان این کشور در این جنگ ها کشته شدن. تعداد کشته ها به 31 نفر رسیده. نباید فراموش بکنیم که آنچه که در داخل غزه میگذرد و آنچه که امروز در میدانهای تل‌آویو تظاهرات خانواده‌های گروگان‌ها هم وصل میشه، اونها بسیار نگران هستند که جنگ بی امان در داخل نوار غزه به گونه‌ای جان عزیزانشون را در داخل تونل‌هایی که ممکن است اونها نگهداری بشن به خطر بندازه. اونها خواهان این هستند که اولین کاری که آقای نتانیاهو انجام میده باید آزادی گروگان‌ها باشه. اما در شمال اسرائیل هم فرداد هنوز جنگ ادامه داره. امروز اعلام شد که حزب الله یک راکت جدیدی را به سوی اسرائیل پرتاب کرده، راکتی که گفته میشه 100 کیلو مواد منفجره میتونه با خودش حمل بکنه. هنوز از خسارات یا تلفات این راکت هنوز خبری نرسیده، اما حملات به مواضع اسرائیل ادامه داشته. امروز از طرف شمال همچنین از طرف اسرائیل هم مواضع حزب الله مورد حمله قرار گرفته. ممنونم از تو بابک اسحاقی، خبرنگار ما در تل‌آویو. ساعتی بعد از نشست وزیر خارجه آمریکا با متحدان عربش در اردن، یک مقام ارشد حماس اعلام کرده بلینکن نمیتونه ائتلافی عربی به گفته او علیه مردم فلسطین بسازه. اسامه همدان در صحبت با خبرنگاران در بیروت گفته دولت آمریکا مسئول به گفته او کشتار در غزه است و خواهان قطع رابطه کشورها با اسرائیل شده. حسین آقایی، پژوهشگر روابط بین‌الملل و امور استراتژیک به ما پیوسته. آقایی به نظر نمیاد که آقای بلینکن خیلی توفیق چندانی در عمان هم پیدا کرده برای اینکه به یک توافق منطقه‌ای برسه در مورد اینکه چطور باید از این بحران بیان بیرون. دقیقا همینطور هست، ولی آنتونی بلینکن وزیر امور خارجه آمریکا یه جورایی امروز آب پاکی رو ریخت روی دست کشورهای عربی، به خصوص قطر که خواهان توقف جنگ و اعلام آتش بس هستن و عملا گفت، خیلی صریح گفتش که هر گونه اعلام آتش بس باعث میشه که حماس دوباره تجدید قوا بکنه و اون واقعه 7 اکتبر رو دوباره تکرار بکنه. ولی در این حال که به نظر میرسه آنتونی بلینکن با آتش بس دائمی مخالف هستش، ممکنه که با یک نوع آتش بس موقت چند ساعته موافق باشن، مشروط بر این که حماس گروگان‌ها را آزاد بکنه و این آزادسازی گروگان‌ها از سوی حماس حتی در صورت اعلام آتش بس موقت چند ساعت هم لزوما به این معنی نیستش که اسرائیل عملیات زمینی خودش رو متوقف بکنه. یعنی میخوان بستری رو به نظر من فراهم بکنن که توپ در زمین حماس باشه و حماس آنچنان تحت فشار قرار بگیره که گروگان‌ها رو آزاد بکنه، یا اینکه گزینه دیگه‌ای نداشته باشه جز آزاد کردن گروگان‌ها. و کاملا هم به نظر میرسه که آمریکا داره از اسرائیل حمایت میکنه. به خاطر همین به نظر میرسه که اسرائیل هم با توجه به وضعیتی که ما الان شاهد هستیم احتمالاً اون عملیات زمینی خودش رو با شدت و قدرت بیشتری ادامه بده. ممکنه از اون حجم حملات هوایی کم بشه، ممکن هستش، این به عنوان یک احتمال هست، بیشتر فوکوس بکنن روی عملیات‌های زمینی ولی با شدت بیشتر برای اینکه مجبور بکنن حماس رو که گروگان‌ها رو آزاد بکنه. فعلا وضعیت واقعا قابل پیش بینی نیست، وضعیت واقعا وخیم به نظر میرسه. یک موقعیت بسیار دشواری که وزیر خارجه آمریکا داره به خصوص در دیدارهای این چنینی، فشاری که نه فقط جامعه بین‌الملل به خصوص کشورهای مسلمان و عرب روی ایالات متحده گذاشتن برای تعداد قابل توجه غیر نظامیانی که در این درگیری‌ها دارن کشته میشن.
دقیقاً همینطور هست و اتفاقاً یکی از مسائلی که اسرائیل قطعاً به نظر من بهش دقت خواهد کرد این هستش که دستیابی به هدف راهبردی نظامی اسرائیل، یعنی تضعیف حداکثری قوای نظامی حماس و حتی نابودی قوای نظامی حماس و البته قوای حکمرانی حماس در غزه، لزوماً از طریق اون در میدان جنگ به لحاظ فیزیکی به دست نمیاد، بلکه اسرائیل باید بتونه در میدان جنگ روانی، یعنی اون بعد رسانه‌ای و تبلیغاتی هم پیروز بشه، یعنی به یک نوع پیروزی ادراکی و روانی هم دست پیدا بکنه. به خاطر همین فکر می‌کنم که این ادامه کشته شدن غیر نظامیان ممکنه که وضعیتی رو به وجود بیاره که اسرائیل مجبور بشه وضعیت رو مدیریت بکنه. ولی به هر حال به نظر من این مسئولیت حماس هست در درجه اول که بتونه از مردم در غزه در برابر حملات اسرائیل دفاع بکنه و وقتی که به لحاظ قدرت نظامی و قوای نظامی قادر نیست که از مردم در غزه در برابر حملات اسرائیل دفاع بکنه، از منظر واقع گرایانه باید بتونه که به متحدان خودش روی بیاره، یعنی حزب الله و جمهوری اسلامی، و از اونها کمک بگیره. و وقتی که اونها هم نمیپیوندن به یک جبهه جنگ جدیدی با همراهی حماس علیه اسرائیل، خب عملاً حماس اینجا میبازه. یعنی اگه بخوایم واقع بینا نگاه بکنیم و فقط کارتی که داره همون کارت گروگان ها هست، اگر نمیتونه در واقع دفاع بکنه از حملات اسرائیل، متحدان خودشون رو جذب بکنه تو این جنگ و عملاً جنگ بزرگی رو با اسرائیل انجام بده، خب پس سوال پیش میاد که چرا از اول وارد جنگ شده. بنابراین به نظر من اینا پرسش‌ها هستش که باید بپرسیم و این نشون میده که فکر می‌کنم حماس درسته در اون ابتدای پیروزی تاکتیکی رو به دست آورد، ولی عملاً دچار اشتباه محاسباتی شد با جمهوری اسلامی و الان توی وضعیت مخمسه گیر افتاده و گزینه‌های زیادی نداره جز اینکه فعلا این جنگ رو به صورت فرسایشی ادامه بده و شاید بتونه با کارت گروگانان بازی بکنه، ولی من فکر نمی‌کنم که بتونه زیاد با همون کارت گروگان ها بازی بکنه. ممنونم از شما حسین آقایی، پژوهشگر روابط بین‌الملل و امور استراتژیک. خبرگزاری لبنانی المیادین که به جمهوری اسلامی نزدیکه گزارشی منتشر کرده که تا لحظات دیگه براتون میخونم. ارتباط من با استودیومون در واشنگتن دی سی مختل شده، اجازه بدید برم به خبر مربوط به المیادین. لحظات دیگه با شما خواهم بود. تا خبر در مورد المیادین رو بتونم بهتون برسونم، امیدوارم همکارانم بتونن تصاویر زنده بگیرم از جنوب اسرائیل. همین لحظات پیش خبر رسید که در سدرود در جنوب اسرائیل راکتی به زمین خورده و خرابی به بار آورده. هنوز در مورد خسارات احتمالیش مطمئن نیستیم. خبر رو داریم رصد میکنیم، به محضی که جزئیات بیشتری به دستمون بیاد حتما شما رو در جریان میذاریم. همین لحظات پیش خبرگزاری های اسرائیلی گزارش دادن که در سدرود در جنوب اسرائیل یک راکت به زمین خورده. برگردیم به خبری که در مورد المیادین بهتون گفتم. خبرگزاری لبنانی المیادین میگه رهبر سیاسی حماس چند روز پیش سفری به تهران داشته که اگر یادتون باشه همینجا هم در همین برنامه خبر فوریش رو گفتیم که با هواپیمای خصوصی عازم تهران شده آقای هنیه. المیادین به نقل از مقامات حماس حالا نوشته که اسماعیل هنیه در سفرش به تهران با رهبر جمهوری اسلامی علی خامنه‌ای هم دیدار کرده. این دیدار خبرش تازه منتشر شده و خبرگزاری المیادین که اتفاقا هم به حزب الله هم به جمهوری اسلامی نزدیک اون رو منتشر کرده. اسرائیل همینطور میگه در پاسخ به حملات موشکی حزب الله به شمال اسرائیل سایت‌های این گروه رو در جنوب لبنان بمباران کرده. ارتش اسرائیل گفته در این حملات زیرساخت‌ها، انبارهای موشک و ترکیبات مورد استفاده حزب الله هدف قرار گرفته. حزب الله هم گفته ساعتی پیش یک پهپاد اسرائیلی رو در مرز با این کشور منهدم کرده. یوآف گالانت هم به حسن نصرالله هشدار داده که ارتش این کشور نمیخواد به گفته او در شمال درگیر بشه و اگر حزب الله اشتباه کنه تکلیف لبنان رو اونطوری که آقای گالانت گفته یکسره میکنه. آقای گالانت گفته اسرائیل در شمال در موقعیت دفاعی قرار داره و در غزه با تمام قوا حمله میکنه. اینجا در اورشلیم منشه امیر، کارشناس مسائل خاورمیانه، به ما پیوسته. بعد از حرفای حسن نصرالله تصور بر این بود که به نظر میاد که حزب الله نمیخواد وارد یک درگیری تمام عیار بشه، ولی همچنان راکت پرانی ها ادامه داره. تهدیدهایی رو از سمت جنوب لبنان داریم میبینیم.
چقدر فکر میکنید که میتونه از اینی که الان هست خیلی بزرگتر بشه؟ بله، راکت پرانی ادامه داره، ولی از امروز راکت جدیدی رو به کار انداختن با 100 کیلوگرم مواد منفجره که آسیب بیشتری ایجاد میکنه. ما میبینیم که گام به گام به گام و به صورت تدریجی حزب الله بر شدت عملیات خودش می‌افزاید، ولی در همون حال هم ارتش اسرائیل حملات رو شدیدتر میکنه. کی به خط قرمز برسن و کی جنگی شروع بشه، اگر شروع بشه، فکر میکنم هنگامی خواهد بود که حملات حزب الله در داخل اسرائیل باعث کشته شدن یک یا چندین نفر بشه. اون موقع دیگه اسرائیل باید وارد عمل بشه، ولی اون موقع هم واکنش اسرائیل به صورت گسترده نخواهد بود. اسرائیل نمیخواهد که در شرایط کنونی حزب الله وارد جنگ بشه و به همین علت هست که نقطه‌ای عمل میکنن، هم حزب الله هم اسرائیل. حالا چرا حزب الله حاضر نیست وارد یک جنگ تمام عیار بشه؟ من تصور میکنم که یکی از علتاش این است که حکومت اسلامی ایران حزب الله رو مسلح کرده که به عنوان یک قدرت بازدارنده علیه اسرائیل، هنگامی که بخواد به تأسیسات اتمی و موشکی ایران حمله بکنه. احتمال داره اگر این ارزیابی درست باشه حزب الله به زودی زود وارد عمل نخواهد شد. در واقع حزب الله الان با یک وضعیت بسیار دشواری روبرو هست. همیشه گفته که ما از مسلمانان و اسلام و فلسطین دفاع میکنیم. الان حماس تقاضا میکنه، استدعا میکنه، حزب الله به کمکش نمیاد. حتی یکی از سرکردگان حماس به صراحت گفت که ما انتظار کمک بیشتری از طرف دوستان رو داشتیم. فکر میکنم تهدیدهای شدید اسرائیل و وزیر دفاع و رئیس ستاد ارتش و دیگران و حضور ناوگان دریایی ایالات متحده و هشدارهایی که پرزیدنت بایدن مستقیما خطاب به حکومت اسلامی ایران داد، اونها هم از عواملی است که حزب الله رو ناچار میکنه که در زبان عبری میگویند قورباغه رو ببلعه و کام از کام بیرون نکنه. خیلی به نظر میاد موقعیت در منطقه هم پیچیده است. وزیر خارجه ایالات متحده آمریکا در اردن هست، با سران بعضی از کشورهای عرب منطقه گفتگو کرده. به نظر میاد آن چیزی که کشورهای عرب دست کم سرش اتفاق نظر دارن اینه که باید آتش بسی صورت بگیره. به نظر نمیاد که آقای بلینکن هم خیلی مخالف باشه. حالا ممکنه از لفظ آتش بس استفاده نکنه، ولی دیدیم موقعی که اینجا در اسرائیل هم بود به مقامات اسرائیلی حرف از این میزد که باید یک وقفه کوتاه مدت بشردوستانه ایجاد بشه. چقدر فکر میکنید که این فشارهای بین‌المللی و به خصوص فشار ایالات متحده ممکنه باعث بشه که اسرائیل کمی عقب نشینی بکنه و کریدورهایی رو هر چقدر موقتی باز بکنه؟ ببینید، دو موضوع رو باید از هم جدا دونست. یکی آتش بس به معنی توقف کامل عملیات جنگی و دوم اون آتش بس موقت انسان دوستانه است که ممکنه چند ساعت باشه و یا حد اکثر چند روز باشه. ولی مسئله در این است که اسرائیل میگوید که برای رساندن کمک‌های انسان دوستانه نیازی به آتش بس نیست. میخواین کامیون بیارین آب، دارو، غذا و غیره. فعلا اسرائیل میگوید که جنوب، ولی اگر بیمارستان‌ها در شهر غزه یا جبالیه یا جاهای دیگر شمال غزه واقعا احتیاج به سوخت داشته باشن، اگر ما بتونیم کنترل بکنیم اونم میتونن انجام بدن بدون آتش بس. آنچه که کشورهای عرب و قطعنامه‌ای که به سازمان ملل ارائه کردن و تظاهراتی که در دنیا راه میفته این است که جنگ متوقف بشه به کلی. و آنچه که بلینکن گفت در این مورد من کاملا میپذیرم، جدی، شوخی نیست. میگوید که توقف کامل عملیات جنگی درست مثل این است که شما قاتلی رو که آدم کشته رها بکنید و بذارید بره چاقوش رو تیزتر بکنه، استراحت بکنه، خودش رو قوی بکنه و مسلماً دوباره حمله خواهد کرد. بنابراین ایالات متحده میپذیره استدلال اسرائیل رو
که این جنگ باید تا لحظه ادامه پیدا بکنه که حماس دیگه قدرت تهاجمی، قدرت نظامی و احتمالاً قدرت حکومتی نداشته باشه. ممنونم از شما منشه امیر، کارشناس مسائل خاورمیانه اینجا در اورشلیم. رجب طیب اردوغان رئیس جمهوری ترکیه گفته که بنیامین نتانیاهو رو به عنوان همتاش نمیپذیره و تماسش رو با او قطع کرده، اما آنکارا به روابطش با اسرائیل ادامه میده. رسانه‌های ترکیه به نقل از اردوغان نوشتن که او گفته نتانیاهو دیگه کسی نیست که بشه باهاش صحبت کرد. همزمان اردوغان گفته که سفیر ترکیه رو از اسرائیل موقتاً برای مشورت درباره جنگ اسرائیل و حماس فراخونده. اردوغان همینطور گفته غزه باید بعد از پایان جنگ اسرائیل و حماس بخشی از یک کشور مستقل فلسطینی باشه و آنکارا از مدل هایی که فلسطینی ها رو به تدریج از تاریخ پاک میکنه حمایت نمیکنه. مهرداد فرهمند تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول با ماست. آقای فرهمند، آقای اردوغان پیشینه طولانی داره در ادبیات این چنینی در مورد مقامات اسرائیلی بارها دیدیم، ولی در نهایت همچنان به نظر میاد که حرفاش رو میزنه ولی روابط آنکارا و اسرائیل رو نمیخواد مختل بکنه. دقیقا همینطوره و نکته این هستش که در افکار عمومی جهان عرب هم حرف گویا خیلی خریدار داره. یعنی شما اگر نگاه بکنید به واکنش هایی که در جهان عرب به اظهار نظرهای آقای اردوغان یا دیگر مسئولان ترکیه نشون میدن، ببینید که خیلی استقبال میشه از همین حرفهای تند و تیزی که از زبانشون در میاد، بی آنکه گویا انتظار مثلا اقدام عملی داشته باشن. آنچه ترکیه به صورت عملی تاکنون انجام داده در قبال جنگ غزه در حد ارسال کمک‌هایی بوده، کمک‌های انسان دوستانه بوده که احتمالاً بخشی از همین کامیون‌هایی که وارد غزه شدن و کمک‌های انسان دوستانه با خودشون بردن رو ترکیه مقداری از اون را تأمین کرده. ولی بیش از این صرفاً همین موضع‌گیری‌های رسمی و دیپلماتیک بوده و حتی حاضر به این نشده که به روابط دیپلماتیک یا حتی روابط دیپلماتیکش رو با اسرائیل کاهش بده. سفیرش رو به عنوان مشورت فراخونده. اما شما اگه نگاه بکنید به افکار عمومی جهان عرب ببینید که میگن خب رابطه با اسرائیل و به رسمیت با اسرائیل چیزیه که آقای اردوغان بهش به ارث رسیده، انتخاب خودش نبوده. دولت‌های قدیم ترکیه سال 1949 این تصمیم گرفتن و اسرائیل رو به رسمیت شناختن و آقای اردوغان نمیتونسته در این وضعیت تغییری بده و از اون به بعد هم از اون به عنوان حامی مقاومت یاد میکنن و حامی فلسطینیان یاد میکنند، در عین اینکه از آقای اردوغان یا از دولت ترکیه گام عملی علیه اسرائیل ما ندیدیم. هر آنچه بوده موضع‌گیری بوده. ولی شما اگه میان فلسطینیان برید میبینید که چه در غزه و چه در کرانه باختری یکی از محبوب ترین شخصیت ها بینشون آقای اردوغان. اگر اشتباه میکنم من اصلاح بکنید، با اینکه ترکیه هم میزبان بعضی از سران حماس هست، به نظر نمیاد دست کم در این درگیری فعلی قدرت چانه‌زنی رو که دوحه از خودش نشون داده داشته باشه. ما ندیدیم که هیچ نقشی در میانجیگری بازی کنه تا اینجا. قطر و ترکیه با هم هماهنگن، همونطوری گفتی. حداقل آنچه در علن ما می‌بینیم این هستش که بیشتر دوحه بوده که میانجی شده در خصوص آزادی چند نفر از گروگان‌ها اقدام کرده و ما بیشتر از در دوحه ما می‌بینیم که این فعالیت‌ها انجام میشه تا در ترکیه. حتی در یک مقطعی یک خبری هم منتشر شد که ترکیه از سران حماس خواسته که این کشور رو ترک کنن، اما چند ساعت بعد این خبر تکذیب شد. ولی خیلی تا حالا ترکیه خودش رو زیاد پیوند آشکاری بین خودش و حماس نشون نداده در این مدتی که این جنگ جریان داشته، در حالی که قطر بیشتر علنی کرده این رو. صرف این که در عین این که قطر هم این که میزبان حماس بوده در این مدت و در واقع همسران حماس یک جورایی بین دوحه و استانبول یا قشلاق میکنن، یعنی بخشی از سال رو در ترکیه ان، بخشی از سال رو در قطر ان. قطر این رو گفته که با هماهنگی آمریکا میزبان حماس بوده در زمان اوباما و اون زمان خود آمریکا برای اینکه می‌خواسته یک کانال ارتباطی با حماس وجود داشته باشه استقبال کرده از اینکه بشه قطر میزبان حماس بشه. اما در خصوص ترکیه ما چنین هماهنگی رو نشنیدیم از کسی این رو بیان بکنه. صرفاً این رابطه میان ترکیه و حماس رو پیوند بدن به
ارتباطات ایدئولوژیکی که به هر حال هر دو طرف هم حماس هم اسلامگرایان حاکم بر ترکیه در بستگی‌هایی به تفکر اخوان المسلمین دارند. ممنونم از شما. مهرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول ترکیه. بیننده پوشش ویژه برنامه 24 در ایران اینترنشنال هستید از جنگ اسرائیل و حماس. تصاویر زنده داریم از اشکلون در جنوب اسرائیل، جایی که در 4 هفته گذشته شاهد راکت پرنی‌های فراوانی از نوار غزه بودم. تو که کمی پیشتر هم بهتون گفتم یک راکت هم دقایق پیش در سدرود در جنوب اسرائیل فرود آمده در زمین و به نظر میاد که خرابی‌هایی به بار آورده، هرچند تا این لحظه هیچ گزارشی در مورد تلفات احتمالیش منتشر نشده. عکس‌هایی در شبکه‌های اجتماعی هم منتشر شده که نمیتونم تایید و تکذیبشون بکنم، ولی کاربران اسرائیلی منتشر کردن. به نظر میرسه که راکت در جایی فرود آمده که کسی اون اطراف نبوده که زخمی یا مجروح بشه. فعلا تصاویر زنده رو دارید میبینید از اشکلون در جنوب اسرائیل. خانواده‌های بیش از 200 اسرائیلی ربوده شده توسط حماس روز شنبه در برابر ساختمان وزارت دفاع در تل‌آویو تجمع کردند و خواستار رهایی گروگان‌ها شدند. اونها گفتند تا بازگشت عزیزانشون به تحصن ادامه میدن و شب‌ها در این محل میخوابند. گال هیرش، مسئول ستاد دولتی برای آزادی گروگان‌های اسرائیلی، با این خانواده‌ها دیدار کرده. همزمان صدها اسرائیلی برای ابراز همبستگی با این خانواده‌ها به میدان موزه تل‌آویو رفتند. من به خاطر مادرم آدین موشه امروز اینجا هستم. از 27 روز پیش اینجا بودم. این مادرمه. 72 سالشه و 4 هفته پیش از خونش در کیبوتز نیر اوور ربوده شده. و این هم پدرمه، سعید داوید موشه. او زمانی که در تلاش برای محافظت از مادرم بود توسط تروریستا به قتل رسید. تروریستا پدرم رو کشتند و مادرم رو به همراه افراد زیادی از کیبوتز نیر اوور ربودند. بیش از 100 نفر از کیبوتز کشته یا ربوده شدند. و من امروز اینجا هستم تا خطاب به دولت خود و به همه جهان فریاد بزنم که اونها رو همین امروز برگردونند. میر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل اینجا در اورشلیم به ما پیوسته. شما ساعتتون اول مصاحبه روشن میکنید که دقایقش مشخص باشه. بله ما صهیونیست جهانی هستیم، نه برگ چغندر. تو بحث همین چیز دقیق باشه. آقای جاودانفر، تو مسیری که داشتم از هتل میمدم به اینجا، اتفاقا اینجا در اورشلیم هم دیدم تظاهرات زیادی بود و خیلی از خانواده‌های گروگان‌ها اعتراض دارن. خیلی به نظر میاد که درد اونها وضعیت رو برای دولت هم دشوار کرده. برای هر دولتی دشوار میکنه. شما عزیز دلتون رو بردن، بچه 9 ماهه رو با خودشون بردن، زن و بچه با خودشون بردن، سربازا رفتن. خب برای هر کسی سخت هستش. ولی ببینید با وجود اینکه من مخالف خیلی از سیاست آقای نتانیاهو هستم، من نمیدونم ایشون چی کار میتونه بکنه. اگر الان ما جلوی این یورش رو در غزه بگیریم، حماس قوی‌تر میشه. حماس احساس میکنه که ما اتفاقا ضعیف‌تر هستیم، بینمون اختلاف زیادتر هستش و شاید اتفاقا دست ما در معامله با حماس ضعیف‌تر بشه. ولی در مورد هر آتش بسی در هر جنگی میشه گفت، اینطور نیست؟ نه وقتی که شما 200 خورده گروگان دارید و نه وقتی که برای نجات همون گروگان ها میگم. ببینید در اسرائیل کسانی که با حماس چندین سال، حماس رو خیلی سال سازمان‌های اطلاعاتی اسرائیل میشناسن، دیدگاهی به نظر میاد که این دیدگاه وجود داره که تا وقتی که حماس احساس نکنه که شدیداً زیر فشاره، ما هیچ امیدی نخواهیم داشت برای آزادی این گروگان ها. پس تنها راه حل با وجود اینکه دردناکترین راه حل هستش، این هستش که باعثی با این حمله ادامه بدیم و این تنها راهی هستش که ما میتونیم میشه گفت موعد آزادی شهروندان خودمون رو جلوتر بیاریم. ولی این استیصالی که حماس داره تجربه میکنه، اگر فکر بکنه خیلی خب ما رو که محاصره کردن داریم نابود میشیم، چرا باید گروگان ها رو آزاد بکنن؟ خب یکی از راه میشینه اون وقت اونها اگه میتونن یک راه حلی خودشون توصیه بکنن که باشه در ازای آزادی این گروگان ها به ما اجازه بدید که از غزه بریم بیرون. یکی از راهات. چون ببینید اینا با وجود اینکه رهبران حماس خیلی جالبه و تأسف انگیزه، زندگی مردم فلسطین براشون مهم نیست. ما میبینیم
ولی زندگی خودشون مهمه. ببینید رفتن الان تو غزه، تو کویت، تو ببخشید ترکیه، تو قطر نشستن، کارهای برای خودشون زندگی لاکچری و خیلی دوست دارن. برای خودشون میگن امپراتوری چند صد میلیارد دلاری در غزه دارن و در بیرون غزه. پس جون خودشون برای خودشون مهمه و وقتی که جون خودشون در میان هستش خیلی انعطاف پذیرتر میشن، خیلی دیگه حاضر هستن که با اسرائیل معامله بکنن و این یکی از دیدگاه هستش که تا جون خود رهبران حماس در خطر نیفته با گروگانهای ما را آزاد نخواهند کرد، چون میخوان از این مسئله استفاده بکنن برای افزایش محبوبیت خودشون بین مردم فلسطین و اینکه که جنگ ادامه پیدا بکنه و بتونن دست اسرائیل رو ضعیف‌تر بکنن. ممنونم از شما. مهر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل اینجا در اورشلیم با ما. ارتش اسرائیل در پاسخ به شواهد تصویری از بدرفتاری با تعدادی از شهروندان فلسطینی در کرانه باختری رود اردن گفته که در این باره تحقیقاتی رو انجام خواهد داد. احتمالاً در شبکه‌های اجتماعی تصاویر رو دیدید، تصاویر تکان دهنده‌ای هست از بدرفتاری‌های ارتش اسرائیل با تعدادی از به نظر فلسطینی هایی که ساکن کرانه باختری رود اردن هستند. اجازه بدید بریم به تل‌آویو. بن سبتی، سخنگوی فارسی زبان دولت اسرائیل از تل‌آویو به ما پیوسته. آقای سبتی، چند روز پیش، دیروز بود فکر می‌کنم، باهاتون صحبت می‌کردم، میگفتید که اینطور نیستش که ارتش اسرائیلی یا پلیس این کشور بدرفتاری بکنه. الان شواهدی هست که خود رسانه‌های اسرائیلی هم منتشر کردن و ارتش میگه داره در موردش تحقیق میکنه. نمیدونم آیا این تصاویر رو دیدید یا نه، ولی اگر دیدید واکنشتون چه است به اونها؟ من متاسفانه ندیدم، ولی فرداد جان همین الان اینجا دارن آژیر میزنن. من نمیدونم چجوری میتونم اینجا در این لحظه ادامه بدم. اگر میشه دوباره به من برگردین. من اگر متاسفم. خواهش میکنم برید پناه. نه خواهش میکنم برید پناهگاه. در ادامه برنامه حتما دوباره سراغ شما خواهیم اومد. ممنونم از شما. بن سبتی، سخنگوی فارسی زبان دولت اسرائیل. سعی می‌کنیم در ادامه برنامه وقتی که آژیر خطر در تل‌آویو خاموش شد دوباره مزاحم ایشون بشیم. شاید از این فرصت بشه استفاده کرد و اون تصاویر رو پخش بکنیم برای شمایی که احتمالاً ندیدید در شبکه‌های اجتماعی تا بخشایی از رفتار نیروهای ارتش اسرائیل رو با فلسطینیان ساکن نوار کرانه باختری ببینیم. یک خانواده اسرائیلی که 6 نفر از اعضای خانواده‌شون توسط حماس گروگان گرفته شدن میگن جهان باید فوراً خواستار آزادی گروگان‌ها بشن. اسماعیل هنیه رئیس دفتر سیاسی حماس هم در یک سخنرانی تلویزیونی گفته بود که گروگان‌های اسرائیلی در معرض همون نابودی هستند که فلسطینیان ساکن غزه دارن تجربه میکنن. جهان باید الان خواستار آزادی گروگان‌ها بشه. اینا شهروندن. این بخشی از جنگ نیست. اونا باید خواستار آزادی کودکان بشن. یک نوزاد 10 ماهه، بچه 5 ساله که پدر مادرش رو جلوی چشش به قتل رسوندن الان تنها اونجاست. من نمیدونم چطور اونا حتی در مورد معامله بحث میکنن وقتی بچه‌ها در دست این تروریست‌ها هستن. این حتی نباید مورد بحث قرار بگیره. اول همه رو آزاد کنین، بعد حرف سیاسی بزنین. بیننده پوشش ویژه 24 هستید از اورشلیم. همطور که بهتون گفتم تعداد زیادی از خانواده‌های اسرائیلی که عزیزانشون در غزه گروگان هستند توسط حماس خواستار آزادی اونها شدن. در تل‌آویو و اینجا در اورشلیم هم در روزهای گذشته تظاهرات گسترده‌ای برای آزادی اونها در جریان بوده.
بعد از گزارش‌ها درباره حضور اسماعیل قاآنی فرمانده نیروی قدس سپاه پاسداران در لبنان و همینطور تیپ امام حسین وابسته به جمهوری اسلامی به سوریه، ارتش اسرائیل از ورود شبه نظامیان رهبری شخصی به نام ذوالفقار حناوی در جنوب لبنان خبر داده. سخنگوی ارتش اسرائیل اضافه کرده که حضور این نیروی شبه نظامی برای حمایت از حزب الله در جنگ با اسرائیل. میفرهاد گزارش میده. اتهم الجيش الإسرائيلي مجموعة اللواء ارتش اسرائیل تیپ امام حسین را که گفته می شود وابسته به نیروهای جمهوری اسلامی است به حمایت از عناصر حزب الله در حملات علیه اسرائیل در مرزهای جنوب لبنان متهم کرد. عفیخای ادرعی سخنگوی ارتش اسرائیل در بیانیه‌ای به زبان عربی گفت گروه ایرانی تیپ امام حسین به رهبری ذوالفقار حناوی وارد جنوب لبنان شده است. به گفته وی این تیپ در سالهای اخیر برای کمک به نیروهای نیابتی ایران به ویژه حزب الله در سوریه تشکیل شده. ادرعی افزود این گروه در هفته‌های اخیر در مرز لبنان با ارتش اسرائیل وارد درگیری شده و در حملات تهاجمی علیه حاکمیت اسرائیل مشارکت دارد. سخنگوی ارتش اسرائیل هشدار داد که حزب الله و شبه نظامیان تیپ امام حسین لبنان را وادار می‌کنند تا به خاطر حماس بهای سنگینی را بپردازد. بنا به گزارش‌های رسانه‌های عبری زبان، تیپ امام حسین گروهی شبه نظامی متشکل از 6000 جنگجوست. این در حالی است که تاکنون هیچ اظهار نظری از سوی تهران یا حزب الله در مورد بیانیه ارتش اسرائیل منتشر نشده است. این اظهارات سخنگوی ارتش اسرائیل در حالی مطرح می شود که برخی رسانه‌ها از حضور اسماعیل قاآنی فرمانده سپاه قدس ایران در لبنان و سوریه برای هماهنگی عملیات نظامی علیه اسرائیل خبر داده بودند. یک منبع امنیتی نظامی به ایران اینترنشنال گفت که این گزارش ارتش اسرائیل میتواند حقیقت داشته باشد و تنها برای جنگ رسانه‌ای نیست، به ویژه اینکه حزب الله در مرزهای جنوبی لبنان وضع خوبی ندارد و برخلاف آنچه که تبلیغ می‌کند در درگیری‌هایش با ارتش اسرائیل در تنگنا قرار گرفته است. شمار افرادی که حزب الله تا به امروز در درگیری‌های محدود با اسرائیل از دست داده 48 نفر است که 6 برابر کشته‌هایی است که در جنگ سال 2006 از دست داده بود. این منبع افزود اسرائیل هر کسی را که قصد پرتاب موشک از خاک لبنان داشته باشد هدف قرار می‌دهد و تا زمانی که از کشته شدن مجروحان مطمئن نشود اجازه نزدیک شدن به آنها را نمی‌دهد. پس از آن است که ارتش لبنان برای انتقال اجساد از طریق نیروهای حافظ صلح سازمان ملل وارد می‌شود. در همین حال تبادل آتش میان حزب الله، گروه‌های فلسطینی و اسرائیل در مرزهای جنوبی لبنان همچنان ادامه دارد. على الحدود الجنوبية للبنان. میفرهاد، بیروت. هزاران نفر از حامیان فلسطین در شهرهای مختلف جهان از جمله پایتخت‌های کشورهای غربی در مخالفت با جنگ اسرائیل و حماس تظاهرات کردند و خواستار آتش‌بس فوری در غزه شدند.
شهرام خلدی، استاد تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌المللی در دانشگاه واترلو از آنتاریو، با ما. آقای خلدی، این جمعیت بزرگی رو که در شهرهای مختلف اروپایی و آمریکای شمالی می‌بینیم چیزی نیستش که دولت‌های غربی بتونن بهش بی‌توجهی کنن، اینطور نیست؟ 100% و باید دید که در این انتخابات هایی که در پیش رو هست در واقع سرمایه سیاسی که یا پالیتیکال دیویدند یا همون سرمایه سیاسی که از این گرد همایی ها و از این اقدامات جمعی نشأت خواهد گرفت، آیا تغییری خواهد داد در نتایج انتخابات یا نه؟ اونچه که من میتونم خدمتتون عرض کنم این هست که از اونجایی که اکثریت جمعیتی که در این تظاهرات ها، در این سلسله تظاهرات ها شرکت میکنند کسانی هستند که جوانند و جوانها اصولا در کشورهای غربی از کمترین میزان شرکت کنندگان در انتخابات هستند، به نظر میرسه که فعلا دست کم دولت‌های غربی خیلی خودشون رو نگران نشون نمیدن از اینکه این تظاهرات ها در پی انتخابات ها بتونه ضربه ای به حالا اقلیت های ائتلافی یا اکثریت هایی که در قدرت هستند برسونه. واکنش‌های خشونت‌آمیز چقدر میتونه نگران کننده باشه؟ همین یک ساعت پیش از لیون فرانسه خبر رسید که یک خانم یهودی رو با چاقو زدن. نمیدونیم دلیلش چیه، ولی میشه حدس زد که احتمالاً بی ارتباط نباشه به وضعیت فعلی خاورمیانه. 100% و پریروز یکی از مکانهای مقدس کلیمیان در اتریش هدف حمله قرار گرفت که البته اون مکان همونجوری که فکر میکنم شما هم گزارش کردید در برنامه‌تون در اینترنشنال، در شب شیشه های شکسته 85 سال پیش به وسیله نازی ها مورد حمله قرار گرفته بود و به آتش کشیده شده بود. بنابراین مسئله بی‌ثباتی و در واقع تشنج داخلی در کشورهای اروپایی حتما یک موضوع مهمی هست و همونجوری که همه دیدیم معاون صدر اعظم آلمان در یک دولت ائتلافی دست چپی موضع رسمی و در واقع مستحکم و بدون تعارف دولت آلمان رو در این مورد اعلام کرد و من فکر نمی کنم تا وقتی که اسرائیلی ها مرتکب اشتباه فاجعه آمیزی در غزه نشده اند که این منجر به کشته شدن و تلفات غیر نظامی هنگفتی از غیر نظامیان غزه بشه، اگر چون این اتفاقی بیفته اون وقت بقیده من عزم کشورهای اروپایی به خصوص در حمایت از اسرائیل به شدت تحویل خواهد رفت. ولی تا وقتی که این اتفاق نیفتاده به نظر من میرسه که این حمایت بدون تعارف از اسرائیل و مبارزه با یهودی ستیزی با تمام قدرت ادامه پیدا خواهد کرد. ولی اینکه تلفات غیر نظامی کجا بیش از اندازه هستم سوال بزرگی، برای اینکه همین الان هم می‌بینیم آنتونی بلینکن اینجا در منطقه است، با رهبران عرب در اردن چانه‌زنی داره میکنه و حرفی که مستقیما از همه اونها داره میشنوه اینه که بعد آتش بس بشه. تعداد زیادی غیر نظامی در غزه دارن کشته میشن. ارتش اسرائیل هم شرایط پیچیده‌ای داره برای اینکه بسیار پر ازدحام است این باریکه و همونطور که اونها مدعی هستن حماس از بسیار از غیر نظامیان به عنوان سپر انسانی استفاده میکنه. البته و این رو دادستان‌های دیوان کیفری بین‌المللی هم متوجهش هستند. منتها دیوان بین‌المللی کیفری بین‌المللی هم داره الان فشار دیگه‌ای رو بر اسرائیل میاره و البته بر حماس و به نوعی حامیان حماس، برای اینکه اونها دارن هم احتمال ارتکاب جنایات جنگی به وسیله نیروهای دفاعی اسرائیل رو بررسی میکنن، هم ارتکاب جنایت علیه بشریت توسط حماس رو. فقط یک چیزی که فکر می‌کنم در گزارش‌های خودتون هم رو که حتما باید بهش اشاره بکنیم این هستش که به نظر میرسه و شما بنده رو تصحیح بفرمایید لطفاً در این مورد که در میان خانواده‌های گروگان‌ها اون اتفاقی که تا یکی دو هفته پیش وجود داشت در مورد آزادی گروگان‌ها، اون اجماع به اون صورت وجود نداره و برخی از اعضای خانواده‌های گروگان‌ها بیشتر دارن بلند
بلند صحبت میکنن در اینکه یک وقفه وحشت‌دوستانه لازم هست اعلام بشه تا اینکه شاید شمار بیشتری از گروگان‌ها به وسیله حماس آزاد بشن. همینطور از طبیعتا خب نزدیک 200 خانواده هستن، همشون یک صدا نیستن، ولی تعداد زیادی از اونها همینجا در اورشلیم و هم امروز در تل آویو تظاهرات کردن، همونطور که در 4 هفته گذشته تظاهرات مشابهی کردن و خواستار آزادی عزیزانشون از غزه شدن. ممنونم از شما. شهرام خلدی، استاد تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل دانشگاه واترلو از آنتاریو با ما. سیاست خارجی ترکیه خصوصا در دوران رهبری رجب طیب اردوغان این بوده که تقریبا هر واقعه‌ای رو به فرصتی برای نقش‌آفرینی دیپلماتیکش بدل کنه، اما آیا این شیوه مبتنی بر دوگانگی میان اظهارات لفظی و اقدامات عملی در قبال جنگ غزه هم کارسازه؟ به نظر میرسه اردوغان چنین نظری داره. او از یک سو در اظهاراتش غرب رو مسبب اصلی این جنگ دونسته، اما در عمل پروتکل الحاق سوئد به ناتو رو امضا کرده. همینطور به رغم لفاظی‌های اردوغان، راهکار رسمی ترکیه در قبال جنگ غزه در عمل تفاوتی با دیگر کشورهای منطقه نداره. گزارشی ببینیم از محسن ایزدی. نقش و موضع ترکیه در جنگ غزه چیست؟ در یک کلام، جمع اضداد. در شرایطی که رهبران اکثر اعضای ناتو برای دیدار با بنیامین نتانیاهو به نوعی در رقابتند، رجب طیب اردوغان رئیس جمهور ترکیه و یکی از اعضای قدرتمند ناتو یک هفته پیش درباره او چنین گفت: در حالی که نتانیاهو تروریسته، مخالفان میگن حماس هم یک سازمان تروریستیه. شرم بر شما. اردوغان علاوه بر نتانیاهو کشور اسرائیل را هم به شدت کوبید. اسرائیل، ما تو را در جهان به عنوان یک جنایتکار جنگی معرفی خواهیم کرد. الان داریم مقدماتش رو تهیه میکنیم. آهای اسرائیل، اصلا تو چطوری وارد اینجا شدی؟ تو یک اشغالگری، تو یک سازمانی نه یک کشور. مردم ترکیه اینو میدونن. او همچنین ضمن اینکه غرب را مسئول کشتار در غزه خواند، با اشاره به دخالت کشورش در لیبی و قره باغ هشدار داد که اگر غرب جنگ صلیبی دیگری را در خاورمیانه آغاز کند، با مقاومت مردم ترکیه مواجه خواهد شد. اما دلیل همه این اسرائیل ستیزی و غرب ستیزی های اردوغان چه بود؟ شاید بتوان گفت بیش از هر چیز برای مصرف داخلی. او همه آن اظهارات را یک روز پیش از فرارسیدن 100مین سالگرد تأسیس جمهوری ترکیه بیان کرد. روی کردی که میتواند اردوغان را میان نیروهای اسلامگرای داخل ترکیه محبوب کند. این در حالی است که بخش عمده‌ای از قدرتگیری ترکیه طی سالهای اخیر به واسطه تعامل با غرب و عضویت در نهادهایی است مانند گروه 20 و سازمان ناتو. همچنین به رغم برخی فراز و فرودها، ترکیه هیچگاه روابط سیاسی و تجاری خود با اسرائیل را به صفر نرسانده است. برای درک بهتر دوگانگی میان گفتار و کردار اردوغان میتوان به این اشاره کرد که او یک هفته پس از آنکه پروتکل الحاق سوئد به ناتو را امضا کرد، در جمع هوادارانش حاضر شد و به غرب و اسرائیل تاخت. و دیگر اینکه اردوغان یک روز پس از سخنرانی در جمع طرفداران فلسطین در مراسم 100مین سالگرد تأسیس جمهوری ترکیه تلاش کرد اقدامات این کشور در سطح منطقه را ادامه میراث مصطفی کمال آتاتورک بنیانگذار ترکیه فعلی توصیف کند. یا به عبارتی اردوغان علاوه بر تلاش برای کسب رهبری در منطقه می‌خواهد میان مردم خودش نیز وحدتی ایجاد کند. مردمی که بنابر نظرسنجی‌های داخلی در ترکیه اکثریتشان حامی فلسطینند. با این حال نگرانی فعلی ترکیه، آنطور که هاکان فیدان وزیر خارجه این کشور در دیدار با حسین امیر عبداللهیان همتای ایرانیش بیان کرد، گسترش جنگ غزه به دیگر نقاط منطقه است. بر چنین بستری میتوان دریافت که چرا در برنامه‌ریزی تجمع اعتراضی طرفداران فلسطین در برابر پایگاه هوایی اینجرلیک که قرار است در روز یکشنبه برگزار شود، رد پای چندانی از دولت اردوغان به چشم نمیخورد. این تجمع اعتراضی که با حرکت کاروانی از صدها خودرو از استانبول آغاز شده، توسط IHH، یک نهاد خیریه محافظه‌کار اسلامی، به ریاست بولند ییلدیریم سازماندهی شده. کسی که هم روابط نزدیکی با اردوغان دارد و هم سابقه‌ای طولانی در ضدیت با غرب و اسرائیل.
بنابراین میتوان گفت که نقش و موضع ترکیه در جنگ غزه تا کنون صرفاً بر حمایت لفظی از حماس بوده و بسیار بعید به نظر میرسد که اردوغان بخواهد کشورش را در این جنگ درگیر کند. محسن ایزدی، لندن. همزمان با تشدید بمباران هوایی و ادامه عملیات زمینی ارتش اسرائیل در نوار غزه، شنبه کمک‌های بشردوستانه به بیمارستان ناصر در خان یونس در جنوب نوار غزه تحویل داده شد. هلال احمر فلسطین اعلام کرده که امروز 47 کامیون حامل کمک‌های بشردوستانه با عبور از گذرگاه رفح وارد غزه شده. این در حالیه که امدادگران میگن این مقدار کافی نیست و سازمان ملل هم اعلام کرده که روزانه دست کم ورود 100 کامیون برای تامین نیازهای ضروری فلسطینی‌ها در نوار غزه ضروریه. همزمان یک هواپیمای حامل 18 تن کمک‌های بشردوستانه فرانسه حاوی غذا، دارو و ژنراتور عازم مصر شده تا از طریق گذرگاه رفح وارد غزه بشه. تا به حال 421 کامیون حامل کمک‌های بشردوستانه از طریق این گذرگاه مرزی وارد غزه شده. ارسال این کمک‌ها در حالیه که مقامات اسرائیلی همچنان اجازه ورود سوخت به نوار غزه رو ندادن. همکارم اردوان روزبه اینجا در اورشلیم به ما پیوسته. حالا یکی از آیتمایی که فرانسوی فرستادن ژنراتوره. من نمیدونم بدون سوخت اون ژنراتور را چیکار باید بکنه، ولی به نظر میاد که بالاخره زیر فشار غربی ها و آمریکا یک مقداری راه رو دارن باز میکنن برای کمک‌های بیشتر. ارتش اسرائیل امروز اعلام کرده بود که گذرگاه صلاح الدین رو داره باز میکنه، به خاطر اینکه ما میدونیم که در شمال و جنوب در واقع یک خط میانی الان ایجاد شده از نواری که ارتش اسرائیل ایجاد کرده و رابطه بین منطقه غزه شمالی و غزه جنوبی تقریبا قطع شده. ارتش امروز اعلام کرده که گذرگاهی رو تحت عنوان گذرگاه صلاح الدین داره باز میکنه که مردم بتونن حرکت بکنن، اما ارتش میگه که همین الان دوباره درگیر حمله حماس به اون گذرگاه شد و این گذرگاه بسته شده. موضوع کسی اینه که در نهایت ارتش به نظر من مجبور بود، یه لابد بود، بدن اینکه شما که نمیتونید واقعا قتلگاه درست کنید اونجا، در نهایت باید یه راهی درست بکنید و این فشار کم بشه. اما یه وضعیت دوگانه است. بدن اینکه همونجوری که امروز بلینکن هم اعلام کرده اگر این بخواد آتش بس ایجاد بشه، یعنی که حماس دوباره توانایی رو خواهد داشت که نیروهاشو اجماع بکنه و این آتش بس نمیتونه کمک کنه. اما واقعیت اینه که اگر آتش بسی هم تشکیل نشه، آیا مردم باید اونجا کشته بشن یا نه؟ میگم من به نظرم میاد خیلی پیچیده است همچین شرایطی. ارتش تقریبا اگه دقت کنی فرداد در ظرف 48 ساعت گذشته حرکتش رو خیلی بطئی کرده، یعنی اون حرکت یک ضرب که اول شروع کرده بود و کیلومتر به کیلومتر جلو می آمد در 3 منطقه تقریبا عمومی در اطراف شهر غزه مستقر شده و وارد شهر نمیشه، به دلیلی که باید این توجه رو داشت. به هر حال تا همین الان بنابر آماری که وزارت بهداشت حماس داره میده بیش از 10800 نفر کشته شدن و این عدد خیلی بزرگیه و اگه قرار باشه این عدد همینجور بزرگتر بشه، به تبع یک مسئله خیلی مهم است. اسرائیل از ابتدای کار از 7 اکتبر اجماع جهانی رو همراه خودش داشت، یعنی کشورهایی که حتی احتمال داده نمیشد بخوان از اسرائیل حمایت بکنن این کارو کردن. به مرور وقتی مسئله حمله به غزه داره مطرح میشه، خب به هر حال این نگرانی وجود داره که جامعه جهانی حتی به خاطر حفظ اعتبار خودش هم که شده نسبت به این قضیه حساس باشه. طبیعی است که چه بخوایم چه نخوایم آقای نتانیاهو باید یه خورده فشار رو کم بکنه، بدون اینکه اعتبارش رو در جهان باید حفظ کنه. از یک طرف همین حرکتی مثل مسئله باز کردن گذرگاه صلاح الدین یکی از این مسائل بوده امروز و مسائل از این دست، ولی باز هم ما اینو نباید فراموش کنیم. حماس یک مجموعه میلیشیایی و یک گروه شبه نظامیه، در اصل در حملهایی کرده حتی تروریستیه، اما در نظام مدیریت نظامی خب برای گروه شبه نظامی است. مسئله خیلی مهم اینه که به محض اینکه این گروه شبه نظامی قدرت این رو داشته باشه که در امنیت بمونه، به تبع دوباره تجمیع خواهد کرد نیروهاشو و ادامه میده. از یک طرف این مشکل برای ارتش اسرائیلی که نمیتونه رها بکنه، اما از طرف دوم مردمی که اون تو هستن به تبع همه حماس نیستن، اون مردم نیاز به کمک دارن و این کمک‌هایی که داره میشه همونجوری که تو اشاره کردی اینا کمک‌های ناقصی است. بدون اینکه اینا باید یه شکل همه جانبه داشته باشه. یک، باید بیمارستانا بتونن امکان درمان داشته باشن، جراحی داشته باشن، تجهیزات داشته باشن. دو، سوخت مسئله خیلی مهمه که الان ارتش به شدت باور داره که حماس از این سوخت‌هایی که به هر شکلی دستش میرسه برای ساختن راکت‌ها، برای تامین ژنراتورهایی که برق تونل‌ها رو تامین می‌کنن و سیستم‌های هوا و اکسیژنی که تغذیه می‌کنن، به تبع اینم مشکل دوم خواهد بود.
به تعبیر من اگر اسرائیل وارد یک مسیری بشه، این فقط یه تعبیر کاملا برداشت منه، که در اون بتونه ائتلافی رو در غزه درست کنه در حال حاضر که شامل دیگر کشورها بشه. چون یادمون باید باشه ارتش اعلام کرد، دولت اعلام کرد 3 محور رو در غزه دنبال خواهند کرد: از بین بردن کامل حماس و گروه‌های مرتبط، 2 استقرار قطع کامل ارتباط و استقرار دولت نظامی. شاید وقتش باشه الان با گروه‌های دیگر و دولت‌های دیگر ائتلافی تشکیل بشه که این فضا کمی از این التهاب کاهش پیدا کنه و مردم بتونن از منطقه خارج بشن. ممنونم از تو اردوان روز به همکارم اینجا در اورشلیم با ما. در وسط برنامه احتمالاً متوجه شدید موقعی که با آقای سبتی داشتیم صحبت می‌کردیم به خاطر آژیر خطر در تل‌آویو مجبور شد به پناهگاه بره. حالا گزارش اومده که رگباری از راکت‌ها به مناطق مرکزی اسرائیل پرتاب شده. نمیدونیم آیا هیچ کدام از اونها منهدم شدن یا به زمین رسیدن. این خبر رو دنبال می‌کنیم در بخش بعدی. اجازه بدید این برنامه رو فعلا با تصاویری زنده از جنوب اسرائیل با نمای از غزه به پایان ببریم.